همچنان در کشور لیبی به سر میبریم، با اینکه خیلیا بهمون گفتن تو این کشور نیایم به خاطر مسائل امنیتی و جنگ‌های داخلیش، اما ما اومدیم و البته خیلی خوشحالیم از این سفرمون به این کشور زیبا. توی ولاگ قبل توضیح دادم که لیبی یکی از غنی‌ترین کشورهاست از لحاظ آثار تاریخی سالم مونده. اگه تا الان حرفمو باور نکردین بیایم بریم لپتیس ماگنا رو با هم ببینیم که امروز اومدیم و خیلی‌ها معتقدن که دیدنی ترین آثار تاریخی کشور لیبیه. من نیکا هستم و حسین از کانال پرشین اکسپلوررز، با ما همراه باشید. بریم برای دیدن آخرین ولاگمون در این کشور زیبا و پر از تاریخ غنی. اینجا بزرگترین ذخایر نفت آفریقا رو داره. والا این شکل قشنگی نداره برای من. خب یوشیتا، درباره موسیقی توی این محل با صفای دستشویی چی می‌خواستی بگی؟ حالا ببینین که مسیر ما رو به کجا رسون. چه آب خوشرنگی. این قسمت مناسب کودکان نیست. داریم وارم می‌کنیم، اونام دنسرهای بک‌گراندمونن که پایین دارن آماده اجرا میشن. خوش شانسی بفرستن برای اون تیم. ببخشید بیضه هاشون رو میگرفتن و اینو میشکنی شیر از توش در میاد و این سمیه کاملا. رسیدیم به لپتیس ماگنا. اینجا یکی دیگه از 5 تا میراث فرهنگی خیلی مهم کشور لیبیه و کلی تاریخ توش نهفته است. ایشون راهنمامون هستن. What's your name? عبدالکریم. راهنمای محلی لپتیس ماگنامون ایشونن و قراره که بریم با هم دیگه این شهر تاریخی و شاید جالب ترین قسمت تاریخی لیبی رو با هم ببینیم. Thank you. Let's go. این آقا داره برامون راجع به تاریخ لیبی فعلا توضیح میده، فونیشیانا و اینا که قبلا تو ولاگ اول راجعشون حرف زدیم. اون یکی آقا هم اومده اینجا ازمون عکس بگیره که تو پرونده توریستیمون ثبت کنه که ما چه ساعتی کجا بودیم. کلا این چند روز همیشه هر جا رفتیم اومدن ازمون عکس گرفتن با لندمارک های اونجا که مشخص باشه که دقیقاً به اونجا رفتیم و انگار هر توریستی یه پرونده داره که همه چی باید توش مستند شده باشه. عجیب ترین تجربه توریسمیه که تا حالا داشتم. Like this road here when we are delayed over there, this is original floor. That street linking between the harbor port down to the Gadames. Have you been a Gadames over there? When you say Gadames in front of the large door, I found this is that same street here. Opposite from here to the Carthage. Cross Tripoli, down to the Sabrata, and another cross border between Sabrata, between Libya and Tunisia, and down to the Carthage over there. اگه ویدیوهای قبلیمون رو دیده باشین از تونس و همچنین لیبی، تا الان متوجه شدین که یه سری از مهمترین شهرهای امپراتوری رومی توی شمال آفریقا هستن و حتی از خیلی از شهرهای رومی توی اروپا بهتر موندن و یکی از مجذوب کننده ترین اونها لپتیس ماگنا هست توی لیبی که حتی خیلی ها معتقدن که باحالترین و مجذوب کننده ترین اثر تاریخی کل کشور لیبیه و دلیلش هم اینه که یکی از امپراتورهای کل امپراتوری رومی به اسم سپتیمیوس سیورس توی این شهر به دنیا اومده بوده و به خاطر همین وقتی که امپراتور میشه میاد حسابی به این شهر میرسه. این آرچی که اینجا میبینین، این تاقی که میبینین دروازه شهر، اسمش هست همون تاق سپتیمیوس سیوروس که خود امپراتور ساختتش و این هم نقشه شهره که یکی از مهمترین شهرهای رومی بوده. میبینین که خیلی همه چی توش کامله، یه شهر بزرگه، حدود 50,000 نفر توش زندگی میکردن و از این طرف و اون طرف جاده کشی شده بوده به شهرهای مهم دیگه امپراتور رومی مثل کارتاژ از اون طرف توی تونس و اون طرف به الکساندریا توی مصر کنونی. از جنوب هم که میرفته به قدامس که توی ولاگای قبلی لیبی باید دیده باشین. خلاصه خیلی شهر جالبیه و خیلی هم خوب مونده به نسبت و میخوایم الان بریم و تو حال و هوای حدود 1800-900 سال پیش قرار بگیریم. You said these are original stairs, right?
No, yeah, this is modern. Yeah, This is modern. Look, this is black cement still visible. This is original floor. This is original. Right. این دروازه این شهر در واقع بازسازی شده به خاطر اینکه سال 356 میلادی که زلزله میاد، اینم همراه با خیلی دیگه از آثار و شهرهای این دور و بر خراب میشه. اینو اخیراً بازسازی کردن بیشتر با همون قطعات خودش و حالا این کنارا تزیینات رومی و یونانی رو میشه دید. این طرف این علامتی که میبینین اینجوری فر خورده رفته بالا، علامت خدای باکوسشونه، شراب و ایناست در واقع، و خدای باکوسشون هم که خدای شرابخواریه. و در کل خیلی طرح‌های اصیل یونانی و همچنین بعدش رومی اینجا دیده میشه. توی ولاگ آتن هم توضیح دادم که تمام این طرح‌های رومی، خداهای رومی، همه این چیزا در اصل از یونان باستان میاد که بعد اومده تغییر یافتش وارد فرهنگ و افسانه‌های رومی شده. خاطر همین انقدر شباهت داره به هم. حالا ما چه بگیم یونانی چه بگیم رومی خیلی فرقی نداره، ولی تفاوت‌های ریزی بینش هست که اینجا هر دوتاشو میشه دید، هم یونانیشو میشه دید هم تغییر یافته رومیشو میشه دید. و این مامورای محترم هم که همچنان اینجا هنو در حال عکاسی از ما، ولی گفتن دیگه تمام شد دیگه، از اینجا به بعد تعقیبمون نمیکنن دیگه. واقعا شورشو داشتن در میآوردن. یا آخر یوشیتا گفت چقدر میگیرین؟ قراره چند بار دیگه بگیرن؟ ما هم یه بار بس گفتیم خب بس چرا دوباره دارن میگیرن؟ دیگه به طرف گفت دیگه عکسو نگیره. ببینیم بالاخره تمام میشه یا نه. یعنی هر یه قدمی میومد یه عکس میگیره، یه قدم دیگه میومدیم دوباره عکس میگیره. خیلی عجیب بود. خب به این گیاه میگن آیس پلنت، یعنی گیاه یخی، به خاطر اینکه وقتی که قدیما سردرد میگرفتن اینو استفاده میکردن برای سردردشون. توش خیلی شبیه به آلووراه، خیلی خیسه، اینجوری فشارش بدی آبش آب میاد بیرون ازش. خانوما هم خیلی استفادهش میکردن به عنوان مثلا حالت کرم دست و نرم کننده و اینجور چیزا. چرا آیس حالا؟ و برای ماساژ هم خوبه، برای روغن ماساژ. نمیدونم چرا آیس، چون خنکه، توش آبش خنکه احتمالاً، چون من الان با اینکه هوا گرمه ولی این آبشو فشار دادم قشنگ یخ بود. حالا خوشحالی هوا گرمه بالاخره؟ بالاخره آره. ناراحتی کاپشن با خودت آوردی؟ آخر تازه بالاخره هوا خوب شد. این همه ما روز اینجا بودیم، داشت باد ما رو میبرد، یهو روز آخر خواهد یه کاری کنه دلمون تنگ میشه ها. این علامت این خیابونه و اوریجیناله. هورس؟ والا این شکل قشنگی نداره برای من. آره من داشتم هم فکر میکردم. آره مثل که دسته میگه دسته. یه قسمتی از دسته با یه چشم و یه دونه اسب. همونطور که توی شهرهای باستانی رومی قبلی که رفته بودیم تو همین سفر، همه‌شون یه دونه حمام داشتن و اینجا مثل همون شهرهای دیگه این قسمتی که پشت منه تمامش استفاده میشد به عنوان حمام یا حالا دستشویی و حمام عمومی. و در ضمن حماما اون زمانا فقط برای حمام و شستشو و اینا نبوده، بیشتر محلی بوده برای گفتگو. آدما می اومدن با هم صحبت میکردن، حتی جلسه تشکیل میدادن و معاشرت میکردن و هر کدومو که رفتیم دیدیم که واقعا اون معماری و دیزاینش خیلی با هم دیگه فرق میکرده.
همونطور که از اسمش مشخصه حجرات التعریق یا سوئد بس یه دونه سونا عمومی بوده که در واقع قسمت بانوانشه. اینجا یه قسمت دیگه هم هستش که استفاده میشه برای سونای آقایون. اینجا یه مخزن آب بوده که توسط اون اجاقی که اونجا میبینین که آتیش داخلش بوده این آب بخار میشده و بخارش رو هدایت میکردن به سمت این سونای بانوان. این سونا 2 طبقه بوده. اونجا هم هنوز اثرات لوله هاشو میتونیم ببینیم. This is original mosaic. موزاییک اوریجینال گذاشتن که بتونی بیای باهاش عکس بگیری. بقیه‌اش احتمالاً رفته تو موزه، ولی همچین سایه های این میلا روش افتاده که دیگه خیلی همچین عکسی هم نمیشه ازش گرفت. اینجا هم دقیقا مثل اون یکی همومی که توی ولای قبری گذاشته بودیم شهر سابراتا، اینجا هم دستشوی فرنگی داره که از 1800 سال پیش رومیا استفادهش میکردن و بغل هم میشستن، حوله میذاشتن رو پاشون که کناری نبینه. خب یوشیتا، درباره موسیقی توی این محل با صفای دستشویی چی می‌خواستی بگی؟ خب برای اینکه سر و صدای دستشویی رو پنهان کنن گروه موسیقی می آوردن اینجا، موسیقی لایو بنوازن رو در واقع. آره که هر صدایی که بالاخره از بدن خارج میشه رو قایم کنن و برای تهویه هوا هم اینجا سقف داشته ولی وسط اتاق سقفش باز بوده که هوا هم تهویه بشه و هوای آزاد بیاد و بره. عجب طراحی‌های هوشمندانه‌ای داشتن. این خیابونی که اینجا می‌بینیم قلب زندگی شهر بوده. قدیمیشو اینجا میشه دید که به چه شکلی بوده و یه سری از این ستونا اونجا هستن که این ساختمون زیبایی که دیدیم و تشکیل میدادن. توی همین خیابونی که میبینین از اون آخر تصور کنید که 1800 900 2000 سال پیش این کاروانسراها می اومدن از اقصا نقاط دنیا و به خصوص آفریقا می اومدن اینجا و دیگه وارد این بازار و قسمت‌های دیگه این شهر میشدن و دقیقاً توی همین میدونی که میبینیم این معبد وجود داره که معبد الهوریات که همون میشه حرمسرا. یونانیش هم نوشته نیمفیوم، نیمفس. توی افسانه های یونانی این هوریایی هستن که کنار رود و برکه و اینا میشینن و به خاطر همین اسم این حرمسرا رو روی اون گذاشته و هنوزم میشه یه سری از مجسمه های هوریا و آثار حرمسرایی این معبد رو اینجا دید. اینجا مجسمه های زیبای هوری بوده که الان جمعش کردن بردن توی موزه و متاسفانه نمیبینیمشون الان. در قلب تپنده شهر لپتیس مگنا داریم قدم میزنیم، در امتداد مسیری که کاروانسراهای متعدد می اومدن و رد می شدن. فقط توی این حس و حال قرار بگیرین در کنار ما، شما هم تصور کنید. شد با اسب بریم بیشتر تصور می‌کردیم اگه با اسب می‌رفتیم یا با شتر. آره خیلی بهتر بود. یه میسپاریمش به قوه تخیل بینندگان. حالا رسیدیم به فورم جدید شهر. اینجا یه فورم قدیم داره، یه فورم جدید داره. اینجا یه جورایی میشه بهش گفت میدون شهرداری که البته خیلی کاربردهای دیگه هم دور و برش هست. اون بنایی که اونجا میبینیم که الان خراب شده
ساختمونی بوده که هم برای حکومت برای این شهر استفاده می‌شده، هم محل قربانی بوده. هر کی می‌خواسته مثلا یه هدیه‌ای بده به امپراتور میومده اینجا قربانیش انجام میداده و تحویل میداده که برده‌ها بردارن ببرن برسونن دست امپراتور. آثاری که اینجا می‌بینیم خراب شده، کپه گذاشتن، اینا رو اومدن جمع کردن، مثل پازل پیدا کردن چیزایی که مربوط بوده به یه دونه بنا و الان کپه گذاشتن کنار هم که در آینده به امید اینکه یه روزی بیان اینا رو بازسازی کنن و شبیه ترش کنن به اون چیزی که در گذشته بوده. این طرف یه سری مغازه و اینجور چیزا بوده. کلا اینجا محل خیلی از اتفاقای شهر بوده. اون پشت دادگستریشو داریم که الان نمیشه واردش شد، پشت این دیوار. و یکی از چیزهای معروف این میدون اون مجسمه های کله های این شخصیت، به این شخصیتی که مجسمه سرشو روی این ستونا میبینیم میگن مدوزا، که یکی از خدایان خیلی زیبای افسانه های یونانی و رومی هست که توسط آتنا کشته میشه و تبدیل میشه به مجسمه هایی که مثلا اینجا هست. و این دیواری که الان پشت این مجسمه ها میبینین اگه دقت کنین خیلی فرق داره ساختارش و طرحش و همه چیش با دیواری که دقیقاً روبرو اون طرف فورم دیده میشه. اون روبرو اصلا ببینین ساختار دیوارش کاملا فرق داره. اون دیوار اوریجینال زمان رومیاست و اون سوراخایی هم که داره برای نصب موزاییک روی دیوارا بوده که الان دیگه همه موزاییک‌ها یا خراب شده یا کندن بردن تو موزه. و این دیواری که اون طرفش بود مال دوران بیزانسیه که بعدن اومدن حالا خاطر اینکه دیوار اصلی خراب شده بوده اینو دیوار جدید رو ساختن که بتونن توی دوران حکومت بیزانسیا به این ناحیه هم بتونن ازش استفاده کنن، از این فورم در واقع بتونن برای کاربرد اصلیش استفاده کنن. بیا. Vamos. Nuri, it's been 1 hour you gave me my jacket. حالا بالاخره میریم سمت تئاترش. تئاتر رومی. همه جا این تئاتر رومی رو ما میبینیم. هر شهری که رفتیم تا الان این تئاتر رومی بود. حالا ببینیم این یکی چه شکلیه ولی با معماری‌های متفاوت و زیبا. تئاتر اینوره و الان میریم دروازه بیزانسی رو میبینیم. نورو پنیر و another family. Look at تو them. بیش از این نیازی. بچه‌ها برای نوری آهنگ خوندن. خب حالا شادش کن استاد. من آمدم به نور یه صدای پا میاد، یه صدای آشنا از خود نوری میاد، صدای نوری میاد، صدای نوری میاد. مأمور امنیتی عزیز و مهربون ما که از روز اول داری من شعر میخونی. عشق ماست واقعا دیگه، یعنی آره فردا صبح ازش خدافظی کنیم. واقعا نور چشمون بود. نور چشم در واقع بیشتر همسفرمون بود تا مسئول امنیتی، ولی خب خرج سفرش رو باید به عنوان بخشی از هزینه تور میدادیم چون که اجباری بود. در واقع یه همسفریه که ما خرجش رو دادیم. نور العین. نور العین. نوری نور العین for us. The love of our hearts. Pepsi. We open the Pepsi for you. اونم مسئول امنیتی دوممونه و راننده شون و این دوتا کمتر خودشونو وارد جمع میکردن ولی این یکی حسابی با همون همسفر و هم مسیر شد. اینجا فورم قدیمیه. قبلا رفتیم فورم جدید رو دیدیم که قبلتر توی همین ولاگ دیدین. الان رسیدیم به فورم قدیم و اینجا هم مثل همونجا کلی فعالیت‌های مختلف شهر انجام می‌شده. اون بالا 3 تا معبد رومی بوده و اون طرفش هم یه دونه دادگستری، مثلا فضای کورت یارد یا دادگستری بوده. Semi-final 4. Final one of it one. Who is win? Take beautiful gifts from the console. بازی قدیم من یه لحظه فکر کردم نشست نماز بخونه. Play like this. ضمناً اینجا با اون که مال دوران رومیاست این دروازه ها، یکی این، یکی دیگه اونجا و یکی هم اونجا، این دروازه ها مال دوران بیزانسیاست دیگه. بعد از اینکه اومدن اینجا، اومدن یه سریاشون اینجا زندگی میکردن توی این فضا و به خاطر همین این دروازه ها هم
ساختن، چون خیلی از دیوارای این دور و بر تخریب شده بود. این بالاش قسمت نوشته‌های رومی اسم همه ساختمونای این شهره و اون پایینش که با نوشته پونیک یا فونیشیان قدیمی اینجاست اسم خانواده های پول داره. به خاطر اینکه وقتی رومیا میان اینجا رو میگیرن، خب خانواده ها هنوز همون فونیشیان یا پونیک بودن که روما منطقه‌شون رو گرفته بودن دیگه و اونا اومدن خانواده های پولدار تونستن با پول دادن و پارتی بازی اسم خودشون رو به زبون قدیمی خودشون پایین ثبت کنن. حالا ببینین که مسیر ما رو به کجا رسوند. به به چه آب خوش رنگی. اینجا قبلا یه دونه دروازه بوده که البته الان دیگه تخریب شده. ما از این دروازه وارد شدیم به این منظره زیبای دریای مدیترانه و چه امواج زیبایی داره و چه رنگ قشنگی. فوق‌العاده است. هوا هم که عالی، اینورم حسابی سرسبزه و منظره شهر هم از اینجا مشخصه. خیلی خوبه. اینجا هم یه دونه معبد کوچولوه به اسم معبد سراپیوم که در واقع خدای زیرزمینی همون هیدیز یونانی، هیدیز که با هرکولیز می جنگید، اینجا معبدشه. و البته این معبد گفتش که معبد مصریه و این سراپیس هم ورژن مصری و رومی قاطی شده هیدیزه. این قسمت مناسب کودکان نیست. اینجا رد لایت دیستریکت باستانی رومیه، همون رد لایت دیستریکت معروف هلند که میشناسیم ولی ورژن 2000 سال پیشش. این علامت رو گذاشتن دم درش که بدونی دقیقاً قضیه چیه و اینجا توی این خیابون خانوما میومدن خودشونو به نمایش میذاشتن برای انتخاب شدن. داریم کم کم میرسیم به اون تئاتر رومی که منتظرش بودیم ولی فعلا یه دونه فرعی گرفتیم برسیم به مارکت باستانی، بازار باستانی. اینجا الان بازار باستانی رومیو میبینیم. 2 تا آلاچیق توی این بازار بوده، به این شکل بوده طرحش. اینجا میتونیم ببینیم این آلاچیق این طرف مخصوص میوه‌جات و سبزیجات بوده و آلاچیق اونور مخصوص لباس و اینجور چیزا. و این بازار 9 سال قبل از میلاد مسیح ساخته شده. اولش گفتیم که این شهر به خاطر اون امپراتوری که اینجا متولد شده توی سال 200 میلادی خیلی بیشتر بهش رسیدن و بیشتر بازسازی شده، ولی در واقع خود شهر خیلی قدیمی تره. مثلا همین بازار مال قبل از میلاد مسیحه و حتی 600-700 سال قبل از میلاد مسیح هم اینجا پونیکا ساخت و ساز کرده بودن که الان تقریبا تمام آثارش از بین رفته وقتی که رومیا اومدن و فقط یه سری شهر تخریب شده ازش میشه دید. ولی این بازار مثلا یه نمونه از ساختارهای اولیه رومیاست وقتی اومده بودن اینجا قبل از اینکه اون امپراتور بیاد و حسابی این شهر رو جلا و انرژی مضاعفی بده. من همین الان یک گل دریافت کردم از دوشیزهای عزیز. This is toxic plant, the normal plant, no for food animal or human. Just only one sometimes take medicine plant. So can you break another one? Another part, just to wait which one. I will show that one here. نگاه اینو میشکنی شیر از توش در میاد و این سمیه کاملا ولی خاصیت دارویی هم داره. Right? What is it called? Toxic plant. Just toxic plant. Now you're gonna see poppy. Oh. Poppy, P-O-P-P-Y. Poppy. Poppy plant. این هم یه ساختار قدیمی که علامت این بازار بوده و روش هم 2 تا قایق داره. این قایق رومیه و این یکی سیل بوت، قایق بادبانیه که سبک فونیشیان یا پونیکه. و بالاخره رسیدیم به این تئاتر رومی.
حالا یه توضیح راجع به این تئاتر بدم. اینجایی که می‌بینین ورودی قسمت VIP شه. این پله ها آدمای عادی می اومدن میشستن و این وسط می‌بینیم بخش VIP شه، مهمونای ویژه فقط اینجا میتونستن بشینن و اینجا هم که صحنه اجراست. و این تئاترای رومی به عنوان فقط نمایش و سرگرمی‌های اینجوری استفاده می‌شده، برای جنگای گلادیاتوری نبوده. اونا رو بهش میگن کالسیوم یا به عبارتی آمفی‌تئاتر. حالا از اون شهر خارج شدیم، اومدیم قسمت سوغاتی فروشی. سلام علیکم. نایس ستور. لپتیس مگنا. یه نگاه، این یکی رو با پی نوشته، بعد این طرف با بی نوشته. اومدیم یه قسمت دیگه شهر برای غذا. اینجا میوه فروشی داره و کنارش قصابیه و رستوران. ببین چقدر جالبه اینجا. بعد اینجا چند تا طبقه داره. یه قسمتش بی صندلی داره، یه قسمتش هم اینجوری میشینی رو زمین. که من گفتم هم بشین رو زمین، جذاب خیلی بامزه است. نشستیم اینجا غذا قرار بخوریم. خیلی فاز جالب و سنتی داره ها. جذاب قشنگ. آره اینجا به خاطر اینکه منوش عربیه ما اومدیم تو گوگل ترنسلیت زدیم که ببینیم اینا چیه و اینجا نگاه کن یه دونه پیتزای معقول داره که ترجمه شده ریزنبل پیتزا. این هم یه سری دیگه از غذاهای دیگهش مقلوبه شده upside down، باقیت شده the rest، باقی. آره باقی the rest. کلا ما الان از بین این منو به نظرتون چی باید انتخاب کنیم با توجه به این ترجمه؟ ریزنبل. آره دیگه، آره اونی رو انتخاب میکنیم که معقوله، ریزنبله. نظر شما چیه؟ نظرم به نظرتون گره خورده. اولین غذامون فعلا رسید. نیکا شاورمای ترکیب گوشت و مرغ گرفته و آب پرتقال خونی هم گرفتیم و غذاهای ما هم سلامتی. غذاهای ما هم تو راهه. این طرف هم همه بروکس ما نشستن، مسئولین امنیتی، راننده، راهنما و تعدادشون از خود ما بیشتره. اینم از کله پاچه من. نصف کله گوسفند رو درسته آورده. البته کلهش خیلی کله ریزیه، گوسفندش ریز بوده و فکر کن کل این غذا شده حدود $2.5 به پول آمریکا. آره عالیه. من که کم شد. آره ما 10 درهم. مال نیکا در حد $2 شد به پول آمریکا. دو تا شاورما. آره تو پولی هم هست. مال یوشیتا هم کوسکوس و سس ماهی و گوشت مفصل. اینم که سوپ.
اومدیم مقصد آخرمون توی لپتیس مگنا. بعد از غذا اومدیم. این یکی آمفی‌تئاتر رومی کالسیومشونه که یه کوچولو فاصله داشت به اون شهری که قبلش توش بودیم و کاربردش شبیه همون کاربرد کالسیوم روم و کالسیوم تونسه. این منظره به به منقل آبه. عجب کالسیومیه. این 12,000 نفر ظرفیت داره. جز کالسیومای بزرگ بوده. عجب چیزیه. اوه بچه دارن ورزش میکنن. خیلی بزرگه. جمعیتی که میبینین پشتش هستن که ورزش میکنن. نیکا لوپز و یوشی شاکیرا براشون میان 15 دقیقه دیگه. لوپز خوبه. براشون میخوایم هیت آخرمون رو اجرا کنیم. داریم وارم اپ میکنیم. اونام دنسرهای بک‌گراندمونن که پایین دارن اجرا میشن. نیم ساعت دارن گرم میکنن چون خیلی رقص امروزمون میپرن بالا 180 درجه و اینا. میدونی که استایل خودمون همیشه. بعد یه لایو هم میذاریم که شما ببینید این کنسرت خفن و جای همتون خالی. بریم ببینیم پایین چه خبره توی این اتاقا. گفتش که چیز خاصی نیست ولی خب من کنجکاویم نمیذاره به چشم خودم نبینم. یوشیتا در حال فیلم برداری، تولید محتوا. اینا هم گلادیاتورای مدرنه. از اینجا حیوونا رو می آوردن بیرون. این قفس حیواناته. With cord, he will open the door. The lion go out, attack. So there's 1, 2, 3, 4 cage for the animals. 4 تا قفس برای حیوونا دور سالونه. این هم دروازه اصلیه که گلادیاتورها ازش وارد میشن. This passage to join the first floor, the second floor, that you can make around all if you come inside. دور آمفی‌تئاتر از تو این تونلا میشه چرخید. Different room for the prisoner and the animal. اینجا زندانی‌ها رو نگه می‌داشتن که به عنوان گلادیاتور میفرستادنشون تو زمین. This big room for the gladiator. Training. خب اونجا گلادیاتور رو میذاشتن که اونجا تعلیمشون هم میدادن. کل اون اتاق مخصوص گلادیاتوره. So what about the prisoners? The prisoners weren't gladiators? No, you know there is different step, different sin. First sin, what they say, prison, front of animals. Okay, and second sin, gladiator, front of animals. Third one, gladiator, front gladiator. Okay. And if you win specific number of the match, 5 time or 10 time or 15 time, there is a law, you get your freedom after. If you are a gladiator. Okay. Thank you. ببینیم اتاق گلادیاتور چه شکلی بوده.
این طرف کالسیوم یه دونه زمین اسب سواری بوده که الان فقط یه سری آثارش مونده. اون طرف کالسیوم، این طرف اسب سواری و مسابقات اسب سواری. Yeah. We are in the circus or hippodrome for the horses, course. 450 meter long, and we are on what they called spina. The space about 150 meter, call it spina, which the horses make around 7 times. Oh, okay. Okay, but and this is the tribune for the spectacular. The people assist here. تماشاچی ها اینجا میشینن. Of this stadium 23,000 person. Oh. Amphitheater 13,000. This is 23,000 people. Imagine you are arrive a little late, and the course have beginning before 1 hour or half hour. How you know this is the second or the third or the seventh around? They have a technique. What's the technique? What's the technique? It was different fountain here, and there is one man here with 7 egg, the Irish egg, the big one, Okay. golden color, Oh, ostrich egg. ostrich egg. مال شترمرغ. Yeah. It's like today in the stadium when you watch the football, you see in, the crane, you see 1-0, 2-0, exactly. But at that time, there is a man assist here, sit down here. When the horses finish the first round, he will make up the first egg, the second, the third, the fourth, at 7. So if you are came late, you know this is the second round or the third round or the second round. Other man assist the other side, but not with the egg, with dolphin. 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 Oh. Fake dolphin. Fake dolphin. Yes. 1, 2, 3, 5, 6, 7. But the question is, who said this is very right and what's happened in that time? What's the resource of what I say now? We found near of Leptis Magna and Villa, you know Villa, Roman Villa, call it Villa Selene. Okay. In this villa, we discover the mosaic. In that mosaic, there is alive daily. They mention what's happened in the cirque and in the amphitheater. And we see the dolphin and we see the egg of a ostrich. Nice. That's why I tell you this is exactly what's happened in that time before about 1,800 years ago. Nice. The horses come from this side. It was a gate, different gate. You will see what still here. اینجا هم محل نگهداری اسبایی بوده که تو این مسابقه شرکتشون میدادن. الان این قسمت بیشترش تخریب شده، ولی یه چیزی که خیلی به چشم میاد اینجا اینه که این علامت هایی که دیگه خودتون میدونین چیه، اینا رو میزدن به ستونایی که اسبا رو بهش میبستن و میگفتن که برای اسبا خوششانسی میاره و حتی تماشاچی‌ها موقعی که میخواستن تیم مورد علاقهشون ببره، برای اینکه مثلا خوششانسی بفرستن برای اون تیم، ببخشید، بیضه هاشون رو میگرفتن و اینجوری علامت میدادن که برو برو برو، یعنی به این حالت تشویق میکردن تیم مورد علاقهشون و کلا اون عضو بدن نماد خوششانسی برای این مسابقات اسب سواری بوده.
برگشتیم به شهر ترابلس. حالا تا برگشتیم شهر دوباره اومدیم مطعم السفیر، یه دونه رستوران هندی غذاش ولی فضاش خیلی سنتی لیبیاییه. خیلی فضاش قشنگه. آره فقط چراغاش ترکیه، یعنی چراغات غذا هندیه، چراغا ترکیه. بعد اون وقت موزیکا لیبیاییه. مهمونا هم ایرانیه. حداقل ماها. سلام علیکم. دیگه ما اومدیم اینجا نشستیم، با اون که گشنمون نبود سالاد و میوه و اینا سفارش دادیم. دلیلی که فضای این رستوران خیلی خوشم اومد این بود که واقعا توی لیبی برای اون یه تجربه متفاوتیه. معمولا تا الان جاهایی که میرفتیم با اون که حال و هوای محلی جالبی داشت، حضور زنا کمرنگ بود توی خیلی از جای جامعهشون. و اینکه الان اومدیم یه همچین رستوران با کلاس دیدیم که این فضاهای خیلی خانوادگی هم دارن که حتی میشه گفت الان زن‌ها اینجا بیشتر از مردان و خیلی هاشون هم بی‌حجابن و دیدن یه همچین فضایی توی لیبی برامون جالب بود. من که خوشم اومد. تو نظرت چیه؟ آره خیلی خوبه. آره. مثلا فواره و اتاق و کلا قشنگه، با اینکه موزیک زنده نداره ولی خب خوبه. آره. اومدیم برای موسیقی زندهش، موسیقی زنده نداشت ولی دیگه جذب فضاش شدیم. آره. موسیقی زندهش از 1 تا 6 بود فقط. این میزی هم که پشتمونه الان نصف خانوما اونجا بی‌حجابن، البته پشت میله است الان، ولی از اینجا میشه یکم حال و هواشو دید. به نظرم کلا فضای باحالی بود دیگه. یه تجربه متفاوتی در لیبی برای شب آخر که اومدیم دیدیم یه همچین جاهایی هم هست و همچین خانواده‌هایی هم هستن. کلا اکثریت جامعه خیلی مذهبی هستن، به خصوص که خب برخلاف کشورهای مثل تونس و مراکش و اینا که بالاخره حاکمایی داشتن که اومدن مثلا جامعه رو به سمت سکولار بودن پیش بردن، اینجا نداشته. قذافی که خودش با وجود تمام فسادهایی که داشته همچنان ولی گیر بوده روی این که مردم مسلمون تیر باشن و اسلام رو اجرا کنه و اینا، با اون که خودش که اصلا کلا نمیتونی بگی حتی به خدا اعتقاد داره با این کارهایی که میکرده. آره دیگه به خاطر همین جامعهشون یکم فرق داره با کشورهای همسایه، ولی خب بالاخره همه جامعه ها تنوع دارن و دیدن یه همچین فضایی برام جالب بود که ببینم مثلا چه افکار مختلفی، چه عادت‌های مختلفی، سنت‌های مختلفی توی این جامعه وجود داره. بچه دمتون گرم، منو شب آخر بردین رستوران هندی، چون من چند روزی قرار برم 6 هفته هند و چی از این بهتر که از الان معده‌مو آماده کنم به غذای هندی. دارم برای بار دوم برای 6 هفته توی این چند وقت اخیر میرم هند. سفر کاریه دیگه. آره سفر کاری که وسط شهر توریستی هم بشه. آره اینم از نون هندی. به به گوش میاد تا اینجا. آلو پاراتا. من و نیکا که عاشق بالو آلو پاراتا ایم، تو خونه هم همیشه میخوریم. ایوان با پنیر لیقمان می‌خوریم. به به. آلو پاراتا با پنیر لیقمان. اگه تو سوپرمارکت‌های نزدیک خونه‌تون هر جای دنیا که هستین اگه اینا رو داره، پیشنهاد می‌کنم که تو برنامه صبحونه‌تون قرار بدین. امشب ویجیتریان شدیم. رسیدیم به آخر ولاگ و خدافزی با یوشیتا. سخت‌ترین قسمت هر سفر جدایی از دوستای اون سفر و همسفرامونه. خیلی زود گذشت ولی بازم سفر میذاریم، برنامه سفر میذاریم و هم میریم. واقعا ماجرای باحالی بود تو لیبی. خیلی خوشحالم که این تجربه رو با هم داشتیم با جهانگرد باحال یوشیتا. تونستیم یه تجربه متفاوت داشته باشیم، نه یه تجربه معمولی. خب عزیزم شما حرفی سخنی؟ بچه خیلی خوش سفریم، واقعا خیلی باحالین، از کله سحر تا نصف شب خوش اخلاق و باحال و پر انرژی، خیلی خوش گذشت. خودت هم که حسابی عشق سفر بودی، واقعا خیلی راحت بود، غرغر نکردی. سفر باش خیلی خوب بود. مشخصه دیگه. که صمیمی هم شدیم و دیگه کارهای قدیمی و صمیمی و امیدوارم زود دوباره هم سفر بشی. انشالله دفعه بعد توی آمریکای جنوبی به احتمال زیاد همدیگه رو توی آمریکای جنوبی می‌بینیم، اگه نه یه جای دیگه این طرفا. برزیلته، بریم برزیل. اگه از ولاگمون خوشتون اومد با یه دونه لایک از کانالمون حمایت کنید و سابسکرایب یادتون نره.
حالا بریم که حاضر شیم و بریم سمت فرودگاه. یه چند ساعتی هم میخوابیم بعد بریم فرودگاه، ولی دیگه از یوشیتا هم اینجا خداحافظی میکنیم. سفرتون به سلامت. سفرتون هم بخیر. تا به زودی. 2 hours later. ساعت 6 صبح اومدیم فرودگاه ترابلس برای پروازمون به استانبول. و نوری و هیشام هم همچنان همراهمون هستن. دم طلوع داریم میریم سوار هواپیما بشیم. یه اتوبوس رفته سوار کرده، ما هم دیگه شاگرد تنبلا داریم به اتوبوس آخری میریم سوار هواپیما شیم. فرود میایم کشور ترکیه. از اینجا هم قراره یه دونه ولاگ داشته باشیم در شهر استانبول، اما به زودی برمیگردیم و شهرهای مختلف و همچنین شهر استانبول رو کاملتر میذاریم. این ولاگ رو دیگه اینجا به پایان میرسونیم. امیدواریم که از دیدن این ولاگ خوشتون اومده باشه و با یه لایک از کانالمون حمایت کنید و سابسکرایب هم یادتون نره. داستان لیبی به سر رسید. امیدوارم از این سفر خیلی متفاوت لذت برده باشید. ولاگ بعدی هم که استانبول، در حد یه روز اینجاییم، قطعاً ولاگ خیلی متفاوتی خواهد بود، چون دیگه مثل اکثر ولاگامون قرار نیست وارد تاریخ و تمام جزئیات شهر و اینا بشیم. قرار فقط بریم یه چرخی توی استانبول بزنیم و یه خریدی بکنیم و یادی از خاطرات گذشته خودمون تو استانبول بکنیم و مقدمه‌ای باشه برای یه بار که کامل بیایم قشنگ استانبول و ترکیه رو بگردیم. بریم ببینیم یه روز توی استانبول چه کارا میشه کرد. تا ولاگ بعد، بدرود.